درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با یه آموزش بسیار زیبا و جذاب و البته کاربردی دیگه. قرار هست با هم دیگه یک کاور دستمال کاغذی بسیار زیبا از گل‌های زیبای ذرتی رو با هم بافت بزنیم. کار فوق‌العاده‌ای هست. من این کار رو با کانوای مکرمه تک سوزنه بافت زدم که خیلی راحت قابل استفاده. همینطور که میبینید دستمال خیلی راحت از اون بیرون میاد و بسیار کاربردی هستش. این کار رو با کانوای چلس بافت زدم که یه مقدار نخ ضخیمی هست ولی بهتر هست که انقدر نخ ضخامت نداشته باشه. پشت بافت رو هم اومدم بهش کش دوختم که موقع استفاده از اون کاور ازش جدا نشه. خب امیدوارم از این کار بسیار زیبا و کاربردی هم خوشتون بیاد. ببافید، به دوستانتون هدیه بدید و با اون به درآمدزایی برسید. با من همراه باشید برای دیدن این ویدیو بسیار جذاب و زیبا. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و یک زنجیره. این زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8. نخ حلقه رو در ادامه میکشم. 8 تا پای کوتاه بس بافتم. نخ حلقه رو میکشم، میام بست میزنم روی اولین پای کوتاهی که اینجا بافته بودم و یک زنجیره میزنم. اینجا میام دیگه نخم رو کاتش میکنم. برای شروع رج بعدی من میام از روی همین پایه‌ای که الان اینجا بست زدم قلابم رو وارد میکنم و یک نخ میگیرم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه دوبل. 2 بار نخ سر قلاب میگیرم. نخهای اضافه همراه هم هست و همونجا پایه دوبل میبافم. 4 تا پایه دوبل میبافم. 2 به این صورت 3 و 4 که با 4 تا زنجیره شروع رجم روی هم میشه 5 تا پایه دوبل و قلاب رو در میارم. میام بست میزنم روی زنجیره 4م و یک پایه ذرتی به این صورت میبافم. 2 زنجیره میزنم. ادامه میدم این الگو رو. روی هر کدوم از پایه ها وارد میشم به این صورت و 5 تا پایه دوبل میبافم. 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو که به این شکل بافتم میام بست میزنم روی اولین پایه دوبل به این صورت یک پایه ذرتی و 2 زنجیره میزنم. اون رو تکرار میکنم روی هر کدوم از پایه ها. در نهایت من 8 تا پایه ذرتی میبافم و 8 تا فضای 2 زنجیره ای دارم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم 2 تا زنجیره آخر رو زدم. میام بست میزنم روی اولین ذرتی به این صورت و یک زنجیره میزنم. اینجا نخ رو قطعش میکنم. با رنگ سبز یک گره سر قلابمون میزنیم. میام از یکی از فضاهای زنجیره‌ای نخ رو وصلش میکنم. 1 2 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند نیمه و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. هر دو رو به این صورت یکی میکنم. این میشه یک خوشه برای من.
که در برگشت میام این قسمت رو کامل میکنم. به نوع اینکه زنجیره‌ای بزنم، وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. وارد فضای بعد، فضای زنجیره‌ای بعدی، یک پایه بلند نیمه، کنارش یک بلند نیمه دیگه، یعنی 2 تا پایه بلند نیمه بافتم، یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم و توی همون فضا یک بار دیگه تکرار میکنم. با 2 پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم. دیگه زنجیره نمیزنم. وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. این جایی که خوشه ها رو بافتیم میشه گوشه بافتمون. ادامه میدم فضای بعدی که یکی در میون تکرارش میکنم. با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم، توی همون فضا یک بار دیگه الگو رو تکرار میکنم. 2 پایه بلند نیمه، یک خوشه. وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. خب این میشه پشت بافت. به همین ترتیب اون رو تکرار، در واقع یک بار دیگه باید اون رو تکرارش کنم. پس کامل میکنم. خب من تو فضای زنجیره آخر یک کوتاه، 2 زنجیره یک کوتاه بافتم. حالا توی فضای زنجیره اول که یک خوشه فقط بافته بودیم، میام با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه دیگه میبافم و 2 زنجیره میزنم، میام بست میزنم روی اولین خوشه‌ای که بافته بودم، یک زنجیره، نخ رو کاتش میکنم. به این صورت. برای شروع رج بعدی با رنگ کرم انجام میدم. رنگی هست که قرار هست زمینه بافتمون بشه. میام از فضای زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه که اینجا بافتم قلاب رو وارد میکنم و اجازه بدید به این صورت ببافم، به صورت ایستاده. خب بین 2 تا خوشه قلاب رو وارد میکنم و اینجا 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3. گوشه بافتم هست که توی برگشت میام اینجا رو کامل میکنم. یک زنجیره حالا میزنم. حالا در ادامه این فضای زنجیره یک بین 2 تا پایه کوتاه بافتیم، اینجا بافت نمیزنه، میایم زیرش توی این فضا اینجا بافت میزنم. قلاب رو وارد میکنم و 3 پایه کوتاه هم اینجا میبافم، یه خورده کشیده تر میبافم. به این صورت 3 تا پایه کوتاه توی این قسمت بافتم. یک زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره گوشه تکرار میکنم، 3 پایه کوتاه، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه کوتاه دیگه میبافم. گوشه بافتمون هست که توی گوشه ها تکرارش میکنم. یک زنجیره میزنم، این زنجیره ها رو یادتون نره. و قسمت بعدی دوباره زیر بافت رو میگیرم، زیر پایه کوتاه ها 3 پایه کوتاه هم اینجا میبافم. یک زنجیره میزنم، ادامه میدم، میام توی فضای زنجیره گوشه 3 پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه کوتاه میبافم و این الگو رو دیگه تکرارش میکنم. یک زنجیره میزنم، میام توی فضای بعدی هم 3 پایه کوتاه میبافم. ببینید من این قسمت ها رو کامل کردم. 2 تا گوشه بافتمون رو رفتیم، این پشت بافتمون هست، این هم روی بافتمون و به این صورت اون رو ادامه میدم و به همین شکل الگو رو کاملش میکنم. در آخر رج میام توی فضای ابتدایی کارمون یک زنجیره رو اینجا هم زدم، 3 تا پایه کوتاه هم اینجا میبافم، گوشه 4ممون هست و 2 زنجیره میزنم،
میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم. اولین کوتاه. این پایه ها رو دقت کنیم چون که موقع اتصال پایه‌ای کم و زیاد نشه برامون. به این صورت بست میزنم، یک زنجیره میزنم اینجا، دیگه نخ رو کاتش میکنم و به این صورت ما الگوی موتیف گل رو به اتمام رسوندیم. پشت بافت هست، این هم روی بافت. از این مدل موتیف ما 8 تا برای این کار لازم داریم. خب این 8 تا رو که بافتیم، خب به این صورت ببینید. خب در ادامه بافت برای اتصال موتیف هامون ابتدا چیدمان رنگ ها رو بر اساس حالا اون دوست داریم رنگ ها به چه رنگ کنار هم دیگه قرار بگیره رو موتیف ها رو کنار هم میگذاریم و به این ترتیب که میگم اتصال میدیم. ببینید این قسمت دوتا موتیف اول، این دوتا قسمت از بالا تا به پایین اتصال داده میشه، این قسمت هم از بالا تا به پایین اتصال داده میشه. این قسمت از اینجا تا به اینجا و از اینجا تا به اینجا. از این قسمت باید این در واقع فضا رو ما باز بگذاریم. اینجا رو ما دیگه دوخت اتصال نمیدیم در واقع، چون این دهنه دستمال کاغذی هستش دیگه. پس فقط مییم از اینجا تا به اینجا، از اینجا تا به اینجا و این قسمت، این فضا رو ما باز میذاریم. خب برای اتصال موتیفا من میخوام ابتدا از این بالا تا به این پایین رو اتصال بدم. پس این دوتا موتیف رو میگیرم، گوشه به گوشه بافتمون هست. خب حالا من این رو میچرخونم که این قسمت تمیزکاریشو بعداً انجام بدم. خب به این صورت ببینید این دوتا رو روی همدیگه قرار میدم و قلاب رو از فضای زنجیره‌ای گوشه وارد میکنم، همزمان فضای زنجیره‌ای موتیف زیری. قلاب رو وارد میکنیم و اینجا یک پایه کوتاه میبافیم. حالا در ادامه از روی اولین پایه کوتاهی که اینجا بافتیم شروع به بافت میکنیم. گندمی رو کامل میگیرم و موتیف زیر هم از روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم و اون رو ادامه میدم. پایه بعدی یک پایه کوتاه، موتیف بعد، پایه بعد، زیر و رو با هم یک پایه کوتاه. به فضای زنجیره‌ای که میرسم قلاب رو وارد میکنم، فضای زنجیره‌ای موتیف زیر، نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. ادامه میدم از روی اولین پایه کوتاه، این قسمت ستایی ها و موتیف زیر هم به همین صورت وارد میشم، یک پایه کوتاه ادامه میدم، یک پایه کوتاه به این شکل. فضای زنجیره‌ای هر دوتا قسمت رو با هم میگیرم، یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. ادامه میدم از روی اولین پایه کوتاه کامل میکنم تا به گوشه بعدی برسم. و کوتاه آخر از این قسمت میام درون فضای زنجیره‌ای وارد میشم، یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. حالا دوتای بعدی رو میخوام اتصال بدم. به این صورت میگیرم توی دستم. بله، چیدمان گل ها رو یادمون باشه چه شکلیه که رنگ هاشو درست بچینیم. خب میام دوباره از گوشه بافت موتیف جدید وارد میشم، زیر و رو رو با هم میگیرم، فضای زنجیره‌ای در واقع. خب اینجا میام حالا یک پایه کوتاه میبافم و الگو رو تکرارش میکنم.
از روی اولین پایه کوتاه وارد میشم، موتیف زیر رو هم میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و این الگو رو ادامه میدم تا برسم به قسمت انتهایی این موتیف. در فضای زنجیره‌ای هم همونطوری که گفتم با هم زیر و رو رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و اون رو ادامه میدم تا به گوشه میرسم. به فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدم باز هم نخ میگیرم، هر دوتا موتیف با هم یک پایه کوتاه میبافم و اینجا نخ رو قطعش میکنم. به این صورت ما الان اتصال این قسمت رو انجام دادیم به این شکل. خب این رو که حالا انجام دادیم میایم این دوتای دیگر رو هم اینجا رو هم به همین صورت کامل میکنیم. خب دوستان همینطور که میبینید من اتصال همه قسمت ها رو دادم. این قسمت از اینجا تا اینجا که گفتیم باید باز بمونه و این قسمت آخر رو که الان در ادامه بافت میزنم اینجاها رو اتصال دادم. قسمت اول این کار رو هم اتصال دادم. حالا به اینجا که رسیدم اینجا میام یک زنجیره میزنم و این قسمت رو در واقع لبه بافت رو فقط میخوام دورگیری کنم. میام از روی اولین پایه وارد میشم، پایه بست میزنم و اون رو ادامه میدم تا به سمت دیگه برسم به این شکل. روی فضای زنجیره‌ای هم به همین صورت یک پایه بست میزنیم. همونطور که گفتم فقط یه لبه گیری انجام میدیم این قسمت چون دهنه دستمال کاغذی هست و باید باز بمونه. به این شکل ادامه میدم. توی فضای زنجیره‌ایشم یک پایه بست میزنم، اینجا یک زنجیره میزنم و از قسمت بعدی در واقع از فضای بعد ادامه دادم روی پایه ها. خب به همین صورت این رو میبافیم تا به این قسمت گوشه برسیم. خب ببینید به این صورت دوستان من لبه‌گیری بافت رو انجام دادم. حالا این قسمت که میرسم یه دفعه میخوام اون رو اتصال انجام بدم. پس به این قسمت گوشه یک زنجیره میزنم و میام این دوتا قسمت رو با هم میگیرم و الگوی اتصال رو میرم. از روی اولین پایه کوتاه این قسمت و کوتاه در واقع موتیف زیر رو با هم میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و روش اتصال رو این قسمت رو به این شکل کامل میکنم. ادامه میدم اون رو. این قسمت رو که من به انتها رسوندم حالا این یه تیکه رو باید لبه‌گیری اینجا رو هم انجام بدیم دیگه. پس من میام اینجا نخ رو وصلش میکنم و در واقع یک زنجیره میزنم و میام از روی اولین پایه شروع میکنم و یک پایه بست به این صورت روی هر کدوم از پایه ها میزنم. به فضای زنجیره‌ای هم که رسیدیم به همین صورت یک پایه بست کار میکنیم به این شکل. خب و اون رو ادامه میدم تا به گوشه برسم و به گوشه هم که رسیدم دیگه نخ رو قطع میکنم و تمیزکاری بافت رو کامل. خب بعد از اینکه کار موتیف هامون اتصال و دورگیری همش به اتمام رسید حالا میخوایم بریم برای حاشیه بافت و ادامه بافت کار. ببینید از همین قسمت بافتمون الان قسمت افقی کار هست و قسمت عمودی. اتصال دوتا موتیف رو که اینجا داشتیم من نخش رو قطع نکردم که خوب متوجه بشید و ببینید. به این صورت میایم اینجا بافت رو ادامه میدیم. همین جایی که نخ رو قطع کردم میام اینجا نخ رو در واقع وصلش میکنم. یک نخش رو میگیرم اینجا و یک دو سه زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و همینجا
3 تا پایه بلند دیگه میبافم به این صورت که با 3 تا زنجیره شروع رجم رو هم بشه 4 تا پایه بلند. و حالا در ادامه بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم این 3 تا پایه‌ای که اینجا بافتم یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه بست میزنم و این پایه رها میشه، میام توی فضای زنجیره‌ای ولی لوپ جلویش رو میگیرم. لوپ پشتی رها میشه، لوپ جلویی به این صورت میگیرم و 4 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. پایه بلند ها رو که میخوایم ببافیم باید لوپ جلویش رو بگیریم به این صورت. روی 3 تا پایه کوتاهی که اینجا داریم 1 2 روی پایه کوتاه دوم حالا میتونیم گندمی رو کامل بگیریم. یک پایه بست میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای، خود زنجیره هست، لوپ جلویی رو میگیرم و 4 تا پایه بلند اینجا میبافم. این الگو دیگه تکرار میشه دور تا دور کارمون. روی 3 تا پایه کوتاه وسطی رو پیدا میکنم، یک پایه بست میزنم. در فضای زنجیره‌ای گوشه هم به همون صورت، یادتون نره فقط لوپ جلویی رو میگیرم، لوپ پشتیشو بعداً بافت انجام میدیم روش به این صورت. 4 تا پایه بلند هم این قسمت میبافم، چون ما کارمون به یه شکلی میشه دیگه احتیاج به گوشه نداریم دیگه، فقط لوپ جلو رو میگیریم که تو لوپ پشتش بعدش بافت انجام بدیم. این قسمت حاشیه بافت بالای بافت هست و زنجیره نمیزنم. 3 تا پایه بلندی که اینجا دارم، پایه بلند دوم، یک پایه کوتاه، یک پایه بست میزنم و این الگو رو تکرار میکنم. ببینید پشت بافت رو، الان لوپ پشتی از این پایه هامونه که باقی مونده که بعداً ما تو برگشت میایم روش در واقع بافت انجام میدیم. ببینید اینجاست، دقت کنید اینا رو که بافتمون درست در بیاد. و به همین صورت ادامه میدم. پای رها میشه، زنجیره بعدی لوپ جلویی رو میگیرم، 4 تا پایه بلند هم اینجا میبافم و این الگو رو کامل میکنم. 2 3 و 4. یک پایه رها میشه، پایه بعدی یک پایه بست میزنم و ببینید به این صورت حالت پف داره. به این شکل دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنم. خب بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم، دور تا دور کارمون رو به این صورت بافت زدم و میام در آخر رج بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم و یک زنجیره ابتدا میزنم، نخ رو اینجا قطعش میکنم. رج بعدی رو هم با همین رنگ بافت انجام میدیم، ولی میایم پشت بافتمون. ببینید این قسمت، این پایه‌ای که ما رها کردیم، لوپ پشتیش رو رها کردیم و بافت نزدیم، روی این قسمت قرار هست بافت انجام بدیم. پس ادامه میدم، یه گره سر قلابم میذارم و میام این قسمت همون جایی هست که نخ رو در واقع من قطعش کردم. حالا نخ رو بیارم پشت بافتم ابتدا. خب من میام حالا همین لوپ پشتی همین پایه در واقع میگیرم اون رو و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند میبافم و توی همون فضا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که با اون 3 تا زنجیره روی هم بشه 3 تا پایه بلند و یک زنجیره میزنم. پایه ها رو اینا رها میشه، میام توی لوپ پشتی پایه بعدی، پایه‌ای که
لوپ جلوش رو بافتیم و لوپ پشتی اون باقی موند. باز هم اینجا 3 پایه بلند می بافم و این الگو تکرار هست دوستان دیگه. این به بعد یک زنجیره میزنم، قسمت بعدی لوپ پشتی نخ میگیرم و 3 پایه بلند هم اینجا میبافم، یک زنجیره. قسمت بعدی میشه گوشه باف. همونطور که گفتم ما توی این بافتمون بافت گوشه نداریم، همه جا مثل هم بافته میشه. باز هم لوپ پشتی 3 پایه بلند هم اینجا میبافم به این صورت و یک زنجیره میزنم و تکرار میکنم الگو رو. قسمت بعدی لوپ پشتی رو باز میام میگیرم و 3 پایه بلند اینجا بافت میزنم و به همین روش این الگو رو دوستان ادامه میدم. یک زنجیره میزنم و اون رو تکرار میکنم روی لوپ پشتی هر کدوم از پایه ها که در واقع نبافته بودیمش به این صورت. خب دور تا دور کارم این الگو رو تکرار میکنم. خب به پایان رج که رسیدم، زنجیره آخر رو زدم و میام بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج. این الگویی رو که میگم دیگه فقط باید تکرارش کنید دوستان. با 2 تا 3 تا بست دیگه کار رو میرسونم به فضای زنجیره‌ای. یعنی شما برای شروع هر رج دوباره این الگو رو تکرار میکنیم. با بست وارد فضای زنجیره‌ای میشیم و 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم که رو هم میشه 3 تا پایه بلند. یک زنجیره، پایه ها رها. در فضای زنجیره‌ای بعدی الگو رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند. یک زنجیره میزنم، میام فضای بعد، 3 پایه بلند، یک زنجیره، فضای بعد، تکرار. به همین ترتیب اون رو ادامه میدم. یک زنجیره برای فاصله به این صورت. خب این الگو رو دور تا دور کاملش میکنم. خب دوستان، من این الگویی رو که براتون توضیح دادم از این قسمت ببینید 1 2 3 4 5 6 7 رج بافتم و برای من عذر میخوام کافی هست. یعنی باید انقدر شما ببافید که جعبه دستمال کاغذیتون انقدر فاصله داشته باشه. حالا این بسته به نختونه. ببینید من با نخ مکرمه تک سوزنه که کار کردم، همینطور که میبینید از این قسمت الگو رو من 1 2 3 4 5 6 7 8 9 رج بافتم و بعد اومدم با رنگ سبز ادامه دادم. پس شما هم با توجه به کانوایی که میبافید ببینید چقدر لازم هستش، یعنی چند رج باید ببافید که براتون اون مقدار کافی باشه. و نکته دیگه همین که من این قسمت رو که بافت زدم اومدم قلابم رو عوض کردم، با قلاب شماره 2.5 بافتم که یه خورده کارم منسجم تر باشه، حالت شل و آویزون نداشته باشه. بقیه که با قلاب شماره 3 بافته بودم و این قسمت بدنه رو با قلاب شماره 2.5 بافت زدم. خب به این اندازه که مورد نظرمون هست وقتی که رسید میایم حالا برای ادامه بافتمون. من اومدم بست زدم روی زنجیره سوم شروع رجم و یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو کاتش میکنم چون که میخوام رج بعدی رو با رنگ بعدی بافت بزنم. خب میام با رنگ سبز این کار رو انجام میدم. یه گره میذاریم سر قلابمون، همون البته نه الگوش این رج متفاوته. خب به این صورت نخ رو از فضای زنجیره‌ای حالا یا قبلش یا بعدش وارد میکنم. اجازه بدید من این نخ رو یه دور ببرم در واقع پشت بافتم. به این صورت قلابم همونطور که گفتم
عوض کردم، یه خورده کوچیک‌تر برداشتم. خب میایم بافت رو شروع میکنیم. از همین فضای زنجیره‌ای من وارد میشم، نخ میگیرم و اینجا 1 2 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند نیمه. همونجا 1 پایه بلند نیمه و یکی میکنم 1 خوشه و در ادامه بافت 1 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه، میام روی در واقع در فضای زنجیره بعدی با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم و در ادامه 1 زنجیره میزنم، میام توی همین فضا با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم، 1 زنجیره میزنم، پایه ها رها، در فضای زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه 1 زنجیره و همونجا 1 خوشه دیگه میبافم، 1 زنجیره میزنم. این میشه الگوی بافتمون هست که دور تا دور باید اون رو تکرارش کنیم. توی همه فضاهای زنجیره‌ایمون 1 خوشه میبافم و 1 زنجیره میزنم، 1 خوشه دیگه هم کنارش که هر خوشه از 2 تا پایه بلند نیمه تشکیل میشه. 1 زنجیره میزنم و به همین روش دور تا دور کارم رو تکرار میکنم. به این قسمت گوشه هم که رسیدم، خب در آخر رج رو که به انتها رسوندیم، میایم توی اولین فضایی که 1 خوشه بافته بودیم با 2 تا پایه بلند نیمه هم 1 خوشه اینجا میبافیم، 1 زنجیره و بس روی اولین خوشه در واقع و 1 زنجیره میزنم، نخ رو اینجا قطعش میکنم به این صورت و حالا میمونه 1 رج پایانی بافتمون که با رنگ اصلی ادامه میدیم. میایم همون جایی که نخ رو قطع کردیم تو فضای تک زنجیره بعد از در واقع خوشه نخ رو وصلش میکنم و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند میبافم و همونجا 3 تا پایه بلند دیگه بافت میزنم به این صورت که با 3 تا زنجیره شروع رجم میشه 4 تا پایه بلند. در فضای زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه وارد میشم و 1 پایه بست میزنم و این الگو رو به همین شکل من کامل میکنم. تو فضای تک زنجیره‌ای بعد از خوشه 4 تا پایه بلند میبافم به این صورت و 4 بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم نخهای اضافه رو هم به این صورت بچینم. در فضای زنجیره‌ای بین 2 تا خوشه توی 1 دسته 1 پایه بست، فضای بعدی 4 تا پایه بلند رو به این شکل من تکرارش میکنم و این الگو رو ادامه میدم. تو فضای زنجیره‌ای بعدی 1 پایه بست و به این صورت دور تا دور کارم این الگو رو تکرارش میکنم. خب حالا میخوام یه پاپیون درست کنم برای این قسمت کارمون. من با رنگ زرد میام، رنگی بود که مرکز گل هامون رو باهاش بافتیم. 1 زنجیره میزنم و شروع میکنم 55 تا زنجیره میبافم. 1 2 3 4. خب به این صورت 55 تا زنجیره که زدم 1 زنجیره هم میزنم چون میخوام یه زنجیره رو اینجا رها کنم. پس این زنجیره اول رو رها میکنم، از زنجیره بعدی شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از زنجیره ها 1 پایه کوتاه میبافم. 2 تا نخش رو بگیرید و پایه کوتاه بزنید به این صورت. خب به این شکل روی هر زنجیره 1 پایه کوتاه میبافم و اون رو کاملش میکنم.
به این شکل و اضافهش رو میچینیم. نخ بعدی رو هم به همین صورت پنهون میکنیم. خب به این صورت کار که تموم شد، حالا وسط بافتمون رو این قسمت رو پیدا میکنیم و میایم تنابی رو که در واقع بافتیم الان از اینجا ردش میکنیم و به این شکل اندازه مساوی و اون رو تبدیلش میکنیم به یک پاپیون. برای دستمال کاغذی بسیار زیبامون رو به اتمام رسوندیم که من اومدم در آخر رج 2 تا کش اینجا بهش دوختم در واقع که ایستایی بهتری داشته و استفاده از اون کاورمون از جاش بیرون نیاد. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.